ماشین من؟ کجا؟ اینجا بریم باشون ببریم؟ نمیتونی راه بری گفتی زیاد بدبخت یعنی جنگل بنگلی یه جایی میریم دور خونم. میخوای؟ با ماشین من ببریمشون ماشین کثیف نشه؟ اما من نمیخوام کسی بشه. گفتم با ماشین من میخوای بندازیم دوتاشونو ببریم؟ من با ماشین باید بریم اون جنگله که دم خونمونه که بارمینا رفتیم تو بیبی و چیز رفتیم پایین تو آره پیاده خودمون. آره همون پتم سعی کوچیکه قشنگم مثلا میره و میاد همون یه دونه پتم نمیبینی اینجا دارن کاندوم میسازن میبینی؟ تمام کجا؟ بستن اینا وای درست میگی رستوران رو کو 300 متر دیگه این حتما اینا برای ما ببین وترنشو بستن دارن میکوبونن همه رو آره همه رو چه کندویی همه جا اسپید کامرا گذاشتن آقای رسول پایسن اینجا میتت کنم چیزی لازم دارم وارنینگ اسپید کامرا شاید طول بکشه بسازش من بخواد بگه